دهمین روز مرداد ماه برابر با یک اوت سال 1134 خورشیدی برابر با 1755 میلادی، زادروز ماری آنتوانت ملکه فرانسه و همسر لویی 16 و دختر ملکه اتریش که پس از گذراندن دوران کودکی بنابر مصالح سیاسی قبل از آنکه به 15 سالگی برسد به عقد لویی 16 که ولیعهد فرانسه بود درآمد. در واقع این ازدواج ضمانتی برای حفظ اتحاد میان اتریش و فرانسه به حساب می آمد. ملکه ماری آنتوانت در یکی از حساس ترین لحظات تاریخ فرانسه به عنوان بانوی نخست در این کشور حضور داشت، در زمانی که انقلاب سراسر فرانسه را در بر گرفته بود و تا دیوار کاخهای سلطنتی نیز پیش آمده بود. ملکه آنتوانت و سایر درباریان بدون اعتنا و حتی بدون اطلاع از اوضاع اجتماعی و مشکلات مردم به زندگی مشغول بودند. در حقیقت دوری از جامعه و قرار داشتن در حصار دربار آنچنان لویی 16 و ملکه جوانش را فرا گرفته بود که دنیای ساختگی در اطراف خود را مطابق با واقعیت می دانستند. سال 1293 خورشیدی برابر با 1914 میلادی، اعلان جنگ آلمان به روسیه در آغاز جنگ جهانی اول، دو روز پس از حمله اتریش به صربستان و آغاز جنگ جهانی اول، دولت روسیه اعلام داشت که از استقلال و تمامیت ارضی صربستان در مقابل اتریش حمایت خواهد کرد. از این رو کشور روسیه و اتریش هر دو اعلام بسیج عمومی کردند و آلمان که مترصد فرصتی برای آغاز جنگ با روسیه و توسعه قلمرو امپراتوری خود به طرف شرق بود به روسیه اعلان جنگ داد و قریب 4 میلیون سرباز را برای جنگ بسیج کرد. سال 1327 خورشیدی برابر با 1948 میلادی، زادروز حسین محجوب، بازیگر سینما، تئاتر و تلویزیون ایران. حسین محجوب که در شهر رشت دیده به جهان گشود، از ابتدای جوانی در گروه هنر ملی زیر نظر عباس جوانمرد، بهرام بیزایی و داریوش آشوری دوره‌های عملی بازیگری را طی کرد و پس از چندی با نمایش سلطان مار بهرام بیزایی روی صحنه رفت و به وسیله همین همکاری 4 سال بعد به سینما کشانده شد و حسین محجوب در رگبار اولین فیلم برند کارگردان مشهور سینمای ایران ظاهر شد. وی هرچند طی سالها با بازی در تئاتر و تلویزیون به فعالیت‌های هنری خود ادامه داد، اما بازی در فیلم مادیان شروع تازه‌ای بود برای بازیگری که پیشینه تئاتری داشت. حسین محجوب به خاطر ویژگی‌های ظاهریش در سال‌های اخیر بهترین انتخاب برای نقش‌های روستایی بود، اما توانایی او در اجرای واقعی نقش‌ها دقایق حضورش را حتی در فیلم‌های بد برجسته می‌کند. البته تداوم کار او و حضورش در فیلم‌های متفاوت این سال‌ها با شخصیت آرام و بدور از حاشیه‌اش بی‌ارتباط نیست.